با درود فراوان خدمت شما دوستان و همراهان عزیز، احمد صادقی هستم با یه ویدیو جدید در خدمتتونم. تو این ویدیو امروز می‌خوایم در مورد 4 تا کلمه صحبت بکنیم. یک، در مورد کشور انگلستان، پناهجویان، دیپورت و آفریقا. همونجوری که شاید خیلی از شما بدونین، هفته پیش دولت انگلستان یه قانون رو تصویب کرد که بعد طبق اون قانون تمام مهاجرین غیرقانونی که به کشور انگلستان میرن مستقیما به کشور آفریقایی رواندا دیپورت میشن. حالا علت این کار چیه؟ خیلی فکر میکردن که به خاطر اینکه دولت انگلستان و کشور انگلستان فکر میکنه که این یه منفعت اقتصادی براش داره و خب خرج و مخارجی که بخواد برای یه دونه پناهنده بده تو کشور رواندا براش ارزان تره. تا اینکه اون راپورتی رو که و این قراردادی رو که بین کشور انگلستان و رواندا بود چند وقت پیش در اومد و بعد از اینکه خود اقتصاددانای انگلیسی هم نگاه کردن دیدن که اصلا یه همچین چیزی نیستش و هیچ منفعت اقتصادی که برای انگلستان نداره، هیچی، حتی ضرر اقتصادی هم براش داره. به خاطر اینکه طبق این قانون و طبق این قراردادی که با رواندا بسته شده، کشور انگلستان اولش 300 میلیون پوند به کشور رواندا پرداخت میکنه در عرض 5 سال و امسال هم علاوه بر اون 300 میلیون پوند 120 میلیون پوند دیگه هم پرداخت کرده و بعدش هم بابت هر یه پناهنده‌ای که به اونجا میفرسته 20000 پوند میده و اگر هم اون پناهنده اونجا بهش اقامت بدن 150,000 پوند دیگه هم به کشور رواندا پرداخت میکنه. اینا رو که با هم جمع ببندیم، به علاوه اینکه خب خود پناهنده هم که مایل نیستن که خودشون برن، به خاطر همین اینا رو باید با هواپیما بفرستن و براشون باید محافظ بذارن و خرج و مخارج اینا رو که با هم جمع میکنیم میبینیم که این خرجش برای کشور انگلستان خیلی بیشتر از اونه که بخواد توی کشور انگلستان از این پناهجوها پذیرایی کنه و اونا رو اونجا نگه داره. پس این نتیجه میگیرن که علتی که داره این کار انجام میده این نیستش. حالا کشور رواندا کجا؟ اگه شما خود نقشه آفریقا رو نگاه کنی، اگه مرکز آفریقا نگاه کنی به سمت شرقش که برین، کشور رواندا یک کشور کوچیکه، حدود 12 میلیون، بیشتر جمعیت نداره و این کشور اگه بخوام به تاریخ حقوق بشریش هم بخوام یه نگاهی بندازیم، همچین پرونده خیلی سفیدی نداره و توش خیلی جرم و جنایت و نسل‌کشی و آدمکشی زیادی تو این 30-40 سال اخیر اتفاق افتاد و به همین خاطر هم بودش که دادگاه عالی کشور انگلستان کشور رواندا رو به عنوان یک کشور ثالث و امن برای پناهجویان به حساب نمی آورد و به این طرح جواب منفی داد. ولی آقای ریشی سوناک به خاطر اینکه بتونه دادگاه عالی انگلستان رو هم دور بزنه، یه طرح جدیدی آوردن که اون طرح رو به تصویب رسوندن و تونستن که دادگاه خود کشور انگلستان هم دور بزنن و این طرح رو تصویبش بکنن. حالا اینکه پناهجویانی که به این کشورها میرن با چه استانداردی رو مواجه میشن و اینکه در اونجا امنیتی دارن یا ندارن و هنوز مشخص نیست و هنوز اولین پناهنده ها به کشور رواندا فرستاده نشدن. بعد ببینیم، وایسیم ببینیم که چه میشه و اونا به کجا میرن. ولی از روی همون تاریخی که رواندا داره و اینکه به حقوق بشر زیاد احترامی نمیذاره، میشه از همین اولش حد زد که پناهجویانی که به کشور رواندا میرن با چه چیزایی مواجه میشن، مخصوصا پناهنده‌هایی که تنها هستن، حالا مثلا خانم باشن، دختر خانم باشن، با خیلی مشکلات اونجا مواجه میشن و طبق گفته گروه‌ها و ارگان‌های حقوق بشری، به خاطر اینکه کشور رواندا توی قاره آفریقا قرار داره، اگر هم اتفاقی اونجا بیفته، دادگاه‌ها و کشور اروپایی هیچ گونه پیگرد قانونی نمیتونن داشته باشن و در بهترین حالتش اینه که اون پناهجو بره و شکایتش ببره به دادگاه رواندا که اونم که میدونیم دادگاه رواندا به چه شکلی کار میکنه. حالا سوال بعدی و مهم اینه که آیا کشورهای دیگه اروپایی هم میخوان دنبال رو انگلیس باشن؟ چند تا کشور اروپایی مثل ایتالیا و آلمان میخوان یه همچین کاری انجام بدن و زمزمه‌هاش هست. ایتالیا داره با کشور آلبانی قرارداد می‌بنده که بتونه همین کار انجام بده، یعنی که پناهنده‌ها رو بفرسته به کشور آلبانی و کشور آلمان هم میخواد همچین کاری انجام بده. حالا چه کشور ثالثی هستش که میخواد آلمان پناهجوها رو بفرسته هنوز من نمیدونم. اگر دوستان اطلاعاتی دارن حتما توی کامنت ها بنویسن. یه چیز جالب دیگه که یادم رفت بگم در رابطه با دیپورت پناهجویان از کشور انگلیس به کشور رواندا اینه که زمانی که اینا به اونجا فرستاده میشن و در بهترین حالت تازه زمانی که کیسشون رو نگاه کنن و بهشون پناهندگی هم داده بشه، باز پناهندگی کشور انگلیس بهشون داده نمیشه و اینا باید توی کشور رواندا بمونن و پناهندگی و اقامت کشور رواندا رو میگیرن. حالا سوال اینه که کشور سوئد میخواد چیکار کنه؟ آیا کشور سوئد هم مثل انگلیس و ایتالیا و آلمان در فکر این هستش که یه همچین طرحی رو پیاده کنه و پناهجویانی که به کشور سوئد میان هم بخواد دیپورتشون کنه به کشور ثالث؟ قبل از اینکه من جواب این سوال بدم، بریم یه ویدیوی 45 ثانیه‌ای از آقای ریشی سوناک در این رابطه هستش. اینو با هم نگاه میکنیم، برمیگردیم من میگم سوئد میخواد چیکار کنه.
پناهجویان غیرقانونی یک چالش جهانی هستند و به این خاطر ما حرف از یک کشور ثالث میزنیم. این یک راه جدیدیه. من فکر می‌کنم که خیلی از کشورهای دیگه اروپا هم به دنبال انگلستان خواهد آمد. طرح بحث برانگیز نخست وزیر انگلستان ریشی سوناک که خواستار دیپورت مهاجرین به کشور رواندا شده بود، قبلا از طرف دادگاه عالی انگلستان متوقف شده بود، ولی در حال حاضر یک قانون جدیدی به تصویب رسیده که این کار رو عملی میکنه. این حالت بازدارندگی طبق گفته شما همین الان هم جواب داده و مردم میترسن که بیان اینجا و این دقیقا نشون دهنده همون چیزی که من میگم. اگر آدما به صورت غیر قانونی به کشور ما بیاین و بدونن که نمیتونن اینجا بمونن، احتمال زیاد داره که اصلا نیان. خب حالا بعد از اینکه مصاحبه آقای ریشی سوناک دیدیم، متوجه شدیم که ایشون آب پاکی رو دست همه پناهجویانی که میخوان به کشور انگلیس برن ریخت. یعنی گفت که شما اگه بیاین اینجا ما شما رو دیپورت نمیکنیم، شما داریم میخوایم تبعیدتون کنیم به کشور آفریقایی و بهتره که اصلا اینجا نیاین، یا تو کشور خودتون بمونید، یا اگر میخواین بیاین پناهنده بشین برین سراغ یک کشور اروپایی دیگه. حالا در این رابطه سوئد چه نظری داره؟ یه مصاحبه بازمون کوتاه حدود 1 دقیقه و نیمی هستش که البته این مصاحبه رادیویی هستش با وزیر امور مهاجرت سوئد انجام شده. بریم گوش بدیم ببینیم که دولت سوئد میخواد در این رابطه چیکار کنه و نظر و طرح اونا در این رابطه چیه. انگلستان در این هفته قانون رو تصویب کرد که طبق اون مهاجرانی که به کشور انگلستان میرن به کشور رواندا دیپورت میشن. ولی طبق گفته وزیر مهاجرت خانم ماریا استنگورد، دولت سوئد یک همچین طرحی در دست نداره. باید یه طرحی باشه که شدنی باشه. طی این چند سال اخیر طرح‌های مختلف زیادی مطرح شده، ولی تا حالا من ندیدم که یکی از این طرح‌ها اجرایی بشه. انگلستان، ایتالیا و آلمان از جمله کشورهایی هستند که میخوان رسیدگی به پرونده مهاجرین در کشوری ثالث در خارج از اتحادیه اروپا باشه. ولی ماریا استنگورد که در این هفته وزیر مهاجرت انگلستان رو ملاقات کرده، شک داره که همچین طرحی بتونه عملی بشه. به جای این طرح او خواستار اجماع در طرحی هستش که اتحادیه اروپا توی همین هفته به تصویب رسونده. من ترسم از اینه که ما دنبال راهکارهای ساده برای مشکلات بسیار پیچیده باشیم. ما الان 8 ساله که داریم تلاش میکنیم که یک طرح متحدی رو برای مسائل پناهندگی پیدا کنیم. من مطمئنم که این طرح جواب میده اگه ما بتونیم تمام تمرکزمون رو روی عملی کردن اون بذاریم. ولی از طرفی گروه سیاسی که خانم وزیر از اون میاد، یعنی گروه مدرات‌ها، خواستار این هستن که یک مرکز دیپورتی در خارج از اتحادیه اروپا در یک کشور ثالثی برپا بشه که زمانی که مهاجرین از اینجا جواب نه میگیرن به اونجا دیپورت بشن و تا زمانی که میخوان به کشور اصلی خودشون برگردونده بشن تو اون کشور سوم بمونن. این میتونه یه راه حل خوبی باشه. بله، میتونه اینجوری باشه.